چه کیک سالم و خوشمزه‌ای. درود به شما خوبان. اگر داری این برنامه رو تماشا میکنین، این نشون میده که به تندرستی خودتون اهمیت میدین. پس خیلی خوش اومدین. دوستان عزیزم، اگر تا حالا عضو این کانال نشدید، لطفاً دکمه سابسکرایب رو فشار بدید تا بتونیم ویدیوهای ما رو دنبال کنید. در ضمن دوستان، اگر ایده یا پیشنهادی برای بهتر شدن این برنامه دارین، خیلی خوشحال میشیم که کامنت بذارین. دوستان، امروز میخوام روش پخت یک کیک ساده و سالم و خوشمزه رو به شما آموزش بدم و در پایان هم ویژگی مواد خوراکی که در پخت این کیک به کار رفته رو با هم در موردش صحبت کنیم. پس تا آخر با ما باشید. میدونم که خیلی از شما مثل من زمانهای هوس خوردن یک کیک خوشمزه رو کنار یک چای خوش عطر و خوش رنگ میکنین، به خصوص بعد از یه روز کاری سخت. پس چه بهتر که اون زمانا انتخاب شما یک کیک سالم و مقوی باشه که به تندرستی شما آسیب نزنه و مزه خیلی خوبی هم داشته باشه. مواد مورد نیاز برای تهیه کیک: بادام آسیاب شده 2 پیمانه، تخم مرغی که در دمای اتاق قرار گرفته 4 عدد، شکر نصف پیمانه، دارچین 1 قاشق چایخوری، میزان خیلی کمی زعفران و برای روکش کیک شکلات 70% و 2 قاشق غذاخوری عسل. قبل از هر کاری فرمون رو روشن میکنیم در دمای 180 درجه. در این مرحله تخم مرغ‌ها و شکرمون رو با همزن به خوبی با هم مخلوط میکنیم. در این مرحله زعفران رو به مواد قبلی اضافه می‌کنیم. حالا مواد خشکمون رو یعنی پودر بادوم و دارچین رو به مواد قبلی اضافه می‌کنیم. کیک رو داخلش بپزیم رو کاملا چرب میکنیم و مواد رو داخل ظرف میریزیم و اون ظرف رو داخل فر قرار میدیم. موادمون رو که داخل قالب کیک ریختیم به مدت 30 دقیقه با همون دمای 180 درجه داخل فر قرار میدیم. دوستان، در مدتی که کیک ما تو فره، دوست دارم در مورد ویژگی های این مواد با شما صحبت کنم. همونطور که دیدید پخت این کیک خیلی ساده است و در واقع از 3 تا ماده اصلی تشکیل شده و از آرد در پخت این کیک استفاده نشده و به جای اون از آرد بادام استفاده شده که بسیار بسیار برای تندرستی ما مفیده. در مورد ویژگی های شگفت انگیز بادام باید بگم که بادام سرشار از ویتامین ای و آنتی اکسیدان هست. سطح کلسترول خون رو پایین میاره و باعث کنترل اشتها و جلوگیری از چاقی میشه. بریم سراغ تخم مرغ.
تخم مرغ با وجود اینکه کلسترول زیادی داره، ولی اگر به مقدار مناسب روزانه مصرف بشه سطح کلسترول خوب یا همون HDL رو بالا میاره و ریسک خیلی از بیماری ها رو پایین میبره تو بدن ما. ضمن اینکه میدونیم تخم مرغ سرشار از امگا 3 و پروتئینه که خیلی برای تندرستی ما مفیده. در مورد شکر قهوه‌ای باید بگم که شکر قهوه‌ای نسبت به شکر سفید مواد معدنی بیشتری داره و کالری کمتری داره. البته همچنان باید به مقدار خیلی کم مصرف بشه، چرا که به تندرستی ما آسیب میزنه. پس برای همین در پخت این کیک ما به مقدار خیلی کم از شکر قهوه‌ای استفاده کردیم. چرا از شکلات تلخ برای روکش کیکمون استفاده می‌کنیم؟ دوستان اگر در مورد ویژگی‌های شگفت‌انگیز شکلات تلخ 70% به بالا آگاه بشیم، اون از خودتون دور نمی‌کنید، چرا که شکلات تلخ به فراوانی آنتی اکسیدان‌های خیلی قدرتمند داره که جریان خون رو در بدن زیاد می‌کنه و به سلامت قلب و مغز و پوست ما بسیار کمک میکنه. پس خیلی خوبه که روزانه به میزان کمی شکلات تلخ با کیفیت رو در برنامه خوراکی روزانه‌مون قرار بدیم. به خصوص همراه قهوه انتخاب بسیار هوشمندانه به جای شکر. دوستان همونطوری که گفتم برای روکش کیکمون از شکلات تلخ 70% استفاده میکنیم که این شکلات رو با حرارت غیر مستقیم اجازه میدیم که آب بشه و برای روکش کیک ازش استفاده میکنیم. ولی چون این شکلات مقداری تلخه و شاید برای روی کیک خیلی مناسب نباشه، اون رو با مقداری عسل مخلوط میکنیم. فقط نکته‌ای که اینجا هست اینه که باید اجازه بدیم که این شکلات دماش پایین بیاد و سرد بشه و بعد با عسل مخلوط کنیم، چرا که عسل رو نباید با مواد خیلی گرم مخلوط کنیم که واکنش‌های شیمیایی میده و موادی تولید میکنه که برای تندرستی ما مفید نیستن. کیک ما آماده است. اون از توی فر بیرون آوردیم و از طرف شکلات تلخ ما هم آب شده. فقط میذاریم که یه کمی سرد بشه که بتونیم با عسل مخلوطش کنیم و روی کیک بزنیم. شکلات تلخی که برای روکش این کیک استفاده شده شکلات تلخ دستساز هست که خیلی با کیفیته و عسلی هم که استفاده میکنم عسل خام ارگانیک هست که مربوط به منطقه هست که توش زندگی میکنیم و به شما هم پیشنهاد میکنم که از همین نوع عسل استفاده کنید. بعد از اینکه روکش شکلاتیمون رو روی کیکمون زدیم، کیک رو داخل یخچال قرار میدیم که یکم این روکش سفت بشه و خودش رو بگیره و بعدم آماده است که با یه لیوان چای یا قهوه نوش جون کنیم. دوستان کیک ما آماده است و ما از یخچال بیرونش آوردیم و کمی هم پودر نارگیل روش ریختم.
امیدوارم که این برنامه براتون مفید بوده باشه و از اون بهره برده باشید. یادمون باشه که آینده ما رو انتخاب‌هایی که امروز انجام میدیم، هرچند به نظر خیلی کوچیک و سطحی برسه، تشکیل میده. پس چقدر خوبه که به تندرستیمون توجه ویژه‌ای داشته باشیم و انتخاب‌های هوشمندانه‌ای در مورد مواد خوراکی که وارد بدنمون می‌کنیم داشته باشیم. دوستان اگر از ویدیوی ما خوشتون اومده، لطفاً دکمه لایک و سابسکرایب و فشار بدین و اونو با دوستانتون شیر کنین. خرد یارتون.